What is a tip? Tip چیست؟ The verb to tip means to give money. فعل tip معنایش است دادن پیسه and the noun tip is the money that you gave to someone و به عنوان noun یا اسم tip پیسه است که شما بر یک کس میتین اما انعام یا بخشش. It's a slang word from Old English. یک slang word یا اسم یا یک کلمه معمول یا قدیمی هست از انگلیسی قدیمی. slang است معمول عادی چیز که در جامعه یعنی معمول است. Around the world, many people give tips to people who provide a service for them. در اطراف دنیا بسیار از مردم میگذارن تپ یا انعام برای کسی که بر اونا سرویس یا خدمات رو ارائه میکنن. It's a way of saying thank you و یک راه گفتن تشکری هست. But did you know what tipping customs around the world vary a lot? خب But did you know that tipping customs around the world vary a lot? اما شما میفهمین که رسم و رواج تیپینگ یا انعام دادن در سراسر دنیا که است متفاوت است بسیار زیاد. Very a lot متفاوت است. Very ببینید این قسمت به معنای بسیار معنا نمیده. اینجا قید نیست. adverb نیست. اینجا خود verb است. Very متفاوت گوناگون یعنی تفاوت داشتن. Very a lot متفاوت است بسیار زیاد. Who and where to tip کجا و کی انعام میده. In some countries, like the United States, it's common to give a tip in a lot of different places. در بعضی از کشورها مثل United States بسیار معمول است که تip بتین یا انعام بتین بسیار زیاد در مکانهای مختلف. Almost everybody gives tips to services in restaurants and cafes. تقریبا هر کسی انعام میده یا تپ میده به سرویس ها یا کسایی که خدمات میتن سرورس میکنن خدمه هستن در رستوران ها و کافی شاپ ها. Servers rely on those tips to add to the law weeks they get paid for their jobs. میگم servers یا نمو خدمه ها یا گرسون ها rely هستن. Rely on those tips یعنی وابسته هستن به اونمو انعام ها که اضافه میشه به ویکس یا سالری یا معاش بسیار کمشان. Low weeks معاش کمشان. They get paid for their jobs که به خاطر وظیفهشان یا شغلشان پرداخت میشه. People also tip taxi drivers and hairstylists. مردم همچنان میتن تپ به تاکسی درایور ها یا راننده های تاکسی و همچنان hairstylist کسایی که موها را اصلاح میکنن. If an airport worker or a hotel hop helps you with a heavy suitcase, you tip them as well. اگر یک ایرپورت ورکر یا یک کارمند میدان هوایی و یا هم یک هتل بلهاب کسی که بلها را چک میکنه در هتل ها کمکتان میکنه همراه با بکس های هیوی یا گرنگتان you tip them as well. شما بر از اونا هم انعام میدین. In Japan, though it's a very different story, در ژاپن اگرچه یک استوری یا یک قصه بسیار متفاوت دارم. In Japan, tipping isn't part of the culture. در ژاپن تپ دادن یک بخش از کلچر یا فرهنگ نیست. So it rarely happens. و به ندرت اتفاق میفته. In fact, a tip might be confusing to the server. در واقع دادن تپ یا انعام شاید که و اینه کنفیوز کننده خب برای مو خدمه یا هم چی می باشه؟ کارمند می باشه. And in France, در فرانسه, a service charge is included on all restaurant checks. و در فرانسه که هست یعنی می سرویس چارج یا برای خود خدماتی که برشان چی میشه داده میشه یا کسایی که خدمت میکنن بر بخش خدمات تمامشونمو پولش در قسمت چک رستوران در نظر گرفته میشه. So in fact you have already tipped your server. خب در واقع شما قبلا
انعام دادین یا بخششی و نمو سرورها یا خدمه ها رو دادین. How much to tip? How much to tip یعنی چقدر انعام داده میشن. The amount people tip in the United States varies between 15 and 20% on restaurant checks. The amount people tip in the United States varies between 15 and 20% on restaurant checks. خب میگه مقدار تپ های انعامی که مردم میتن در یونایتد استیت متفاوت است بین 15 تا 20% بل رستوران یا نمو مصرف که خود رستوران را. So for example, if a restaurant total is 40%, به عنوان مثال اگر تمام یا مجموعه رستوران میشه 40 یا 40%, people gave the server around 6 to 8%. مردم معمولاً میتن تپ یا اونمو پیسه خدمه ها را تقریباً 6 تا 8%. That seems like a lot of money for some visitors who come from countries where tipping isn't customary. That seems like a lot of money for some visitors که به نظر می رسه یک پیسه بسیار زیاد برای بسیار از ویزیتورها یا سیاحتگران گردشگرانه که اونا از کشورهای میاین where tipping isn't customary که در اونجا دادن انعام یا تپ معمول نیست، رسم نیست. According to one news source با در نظر داشت یک منبع خبری the average tip in a New York restaurant is 19.1% of the total. The average tip in a New York restaurant is 19.1% of the total. خب اما average یا حد وسط تپ یا انعامی که در رستوران های نیویورک داده میشه 19.1% است از مجموعش. But in London, اما در لندن it is 11.8%. That's a big difference. ولی در لندن که 11.8% است یک تفاوت بسیار بزرگ است. Who is the best tipper? tipper یا بهترین یا بیشترین انعام دهنده کی است. A millionaire named Benjamin Olwin. خب یک میلیونر که نامش است بنجامین اولوین probably wins the prize for giving the world's most generous tip. که probably احتمالاً برنده میشه جایزه دادن بزرگترین یا بهترین تپ خیرخواهانه یا خیریه مو دنیا را. Mr. Olwin paid for his service nursing school fees at tip. Mr. Olwin paid for his service nursing school fees as a tip. خب میگه آقای اولوین پرداخت کرد هزینه یا سرویس را یا خدمه را پیسه یا فیس نرسینگ اسکولش یا مکتب نرسینگش به عنوان یک تپ. The waitress Malaysia was working in a restaurant to save money for a school. خب اما گارسون که نامش ملیشیا بود کار میکرد در رستوران که پیسه جمع بکنه برای مکتبش. One day she served breakfast to Mr. Olwin. یک روزی او سرو کرد یا داد بر صبحانه بر آقای اولوین. The check was $3.45. خب چک یا بلم رستوران شد $3.45. The tip was more than $20,000 و تپ یا انعامی که اونا داده بودن بیشتر از $20,000 بود. Read the article, find the words in italic, then check the correct meaning of the word. بخونین آرتیکل و پیدا بکنین
کلماتی که به شکل ایتالیک نوشته شده و بعدا